من توی بک‌گراند تصویری از شعله‌های آتش رو دارم و توی لایه بالایی هم این نشانه که میخوام اون رو در شعله‌ها میکس بکنم طوری که انگار داره میسوزه. ابتدا باید روی قسمت خالی این لایه دابل کلیک کنم تا پنل لیر استایل باز بشه و از قسمت کالر اوورلی یه رنگ نارنجی یا زرد به این نشانه بدم. حالا میرم روی لایه زیری و یک ادجستمنت سالید کالر سیاه زیر این نشانه ایجاد میکنم. با نگه داشتن کلید کنترل هر دو رو انتخاب میکنم و با استفاده از کلیدهای کنترل ای هر دو رو در هم مرج میکنم. بلندینگ مود این لایه رو باید تبدیل بکنیم به کالر داج. میریم ببینیم فیلتر، بلر و گاسین بلر رو انتخاب بکنیم. با افزایش مقدار گاسین بلر میتونیم این تصویر رو به شکلی در بیاریم که گویی در این شعله ها داره میسوزه. کلید اوکی رو میزنم و حالا میتونید نتیجه نهایی رو ببینید.